رفقا سلام. تو این ویدیو میخوایم دلایل افزایش مصرف سوخت رو بررسی کنیم و راهکارهای اون رو خدمتتون عرض کنم. اما قبلش این نکته باید خدمتتون عرض کنم: مصرف واقعی سوخت خودتون رو اول باید متوجه بشید. تنها راه و دقیق ترین راه اینه که شما برید به پمپ بنزین مراجعه کنید و بنزین رو تا زمان پر شدن باک تزریق کنید و با این کار بعد از اینکه شما پمپ بنزین زدید یک مسافت مشخصی یعنی 100 کیلومتر 200 کیلومتر رو طی کنید. سعی کنید بین شهری باشه، چون در حالت شهری شما در حالت درجا موتور کار میکنه و کیلومتری هم شما در دستگاه نمیندازه، در خودروتون مشاهده نمیکنید، یعنی 17 کیلومتر ندید. پس 100 کیلومتر تا 200 کیلومتر رو در یک مسافت مشخص طی کنید. ترجیح من 100 کیلومتر. بعد از طی کردن 100 کیلومتر دوباره به پمپ بنزین مراجعه کنید و مقدار بنزین رو دوباره تزریق کنید به همون میزانی که دفعه قبل تزریق کردید، یعنی تا زمان پر شدن باک. مقدار مصرف شما برابر با لیتراژی که در بار دوم میزنید، یعنی در 100 کیلومتر 7 8 10 یا هر چقدر بنزین اضافه کردید تا باک پر بشه میشه مصرف. بعد از اینکه متوجه شدید مصرف سوخت خودروی شما بالا هستش، برید سراغ این دلایل و راهکارهایی که خدمتتون تو این ویدیو عرض میکنم. این ویدیو رو تا انتها مشاهده. خب دوستان، دلایل فنی افزایش مصرف سوخت در 7 دسته تقسیم میشه. بخش اول سیستم سوخت رسانی هستش که دلایل متفاوتی داره. خب در سیستم سوخت رسانی ممکنه اولین ایرادی که وجود داشته باشه انژکتورها کثیف شده باشه، سوزن‌های انژکتور دچار کثیفی یا نشتی باشن، پاشش سوخت درست انجام نگیره، سوزن‌های انژکتور روی ریل سوخت قرار داره. سوزن‌های انژکتور قابل مشاهده هستن در همه خودروها، میتونید اونا رو بررسی کنید، روی دستگاه انژکتورشو قرار بدید. حالا در باز کردن برخی از سوزن‌های انژکتور مثل خودروی L90 در پوش اینجا قرار داره که البته من اونو نحوه باز کردن و سرویس رو توضیح دادم خدمتتون. تو خودرو EF7 هم در آوردن سوزن‌های انژکتور راه و روش خودشو داره که اون رو هم در کانال گذاشتم و شما میتونید بررسی کنید. پاشش سوخت در زمانی که سوزن‌های انژکتور کثیف بشه یا نش داشته باشن به درستی صورت نمیگیره و در واقع در برخی مواقع به صورت ذرات درشت وارد سیلندر میشه که این باعث احتراق ناقص و مصرف بالا میشه. از طرفی نشتی یا شره کردن انژکتورها هم و ورود مداوم سوخت به سیلندر حتی در زمان استارت یا حتی خاموشی باعث افزایش مصرف سوخت میشه. شما باید سوزن‌های انژکتور رو حتما روی دستگاه انژکتورشور قرار بدید و اونها رو تست‌های مختلفی که دستگاه انژکتورشور داره با اون تست کنید و مشاهده کنید که ببینید سوزن‌های انژکتور سالم هستند یا خیر. دومین دلیل در بحث سیستم سوخت رسانی فیلتر بنزین گرفته یا قدیمی هستش. فیلتر بنزینی که گرفته باشه، کیپ بشه یا خیلی وقت از اون تایم بسته شدن اون روی خودرو یا تعویض نکردن اون میگذره، باعث میشه فشار سوخت پایین بیاد و ECU زمان پاشش رو زیاد میکنه تا جبران کنه کارکرد موتور و گشتاورهای لازم موتور بهینه بشه. به همین دلیل مصرف سوخت بالا میره. سومین دلیل در واقع افزایش مصرف سوخت در بحث سیستم سوخت رسانی در واقع پمپ بنزین ضعیف یا فشار بیش از حد اون هست. اگر فشار پمپ بنزین زیاد باشه انژکتورها سوخت بیش از حدی تزریق میکنن، مصرف میره بالا. اگر فشار کم باشه ECU با افزایش زمان پاشش میخواد جبران کنه که اون هم باعث افزایش مصرف سوخت میشه. فشار پمپ بنزین را با دستگاه فشارسنج بنزین حتما تست کنید و مشاهده کنید ببینید فشار سوخت در چه حد هستش که این رو هم نحوه سنجش فشار پمپ بنزین رو در کانال گذاشتم. دومین بخش از دلایل فنی افزایش مصرف سوخت سیستم احتراق هستش. ببینید سیستم احتراق خودش چند بخش داره. اولین دلیلی که باعث میشه سیستم احتراق موجب افزایش مصرف سوخت بشه شمع‌های فرسوده یا نامناسب هستش.
شمع‌های فرسوده جرقه ضعیف دارند و باعث احتراق ناقص میشه و بخشی از سوخت و بنزین به صورت نسوخته شده و هیدروکربن‌های نسوخته از اگزوز خارج میشه. در نتیجه هم مصرف بالا میره و هم دود سیاه از اگزوز شما مشاهده میکنید. دومین دلیل تو بحث سیستم احتراق سیم‌ها و یا کوئل معیوب هستش. دست سیم کوئل یا کوئل ممکنه معیوب باشه که این خودش باعث میشه جرقه نامنظم صورت بگیره، مخصوصا تو دورهای پایین یا سرد بودن موتور که این احتراق ناقص مکرر ایجاد میکنه و باعث افزایش مصرف سوخت میشه. در سومین بحث مصرف سوخت سنسورها و ECU هستش. چند تا سنسور هست تو این بخش که مستقیما روی مصرف سوخت تاثیر داره. یکی سنسور اکسیژن هستش که یا خراب میشه یا ضعیف میشه و کند کار میکنه. سنسور اکسیژن مقدار اکسیژن در دود خروجی رو میسنجه تا ECU بتونه نسبت سوخت هوا رو تنظیم کنه. وقتی خراب بشه ECU رو معمولا مخلوط رو غنی‌تر میکنه تا موتور خاموش نشه که باعث مصرف زیاد میشه. دومین سنسور دمای آب یا فشنگی آب هستش. سنسور دمای آب یا فشنگی آب در واقع اگر دما رو کمتر از واقعیت نشون بده ECU فکر میکنه موتور هنوز سرده و سوخت بیشتری رو تزریق میکنه. سومین سنسوری که مستقیما روی مصرف سوخت تاثیر داره سنسور مپ هستش، سنسور فشار و دمای هوای ورودی. سنسور مپ اطلاعاتی از میزان هوای ورودی، هم فشار و هم دمای اون رو به ECU اطلاع میده و ECU بر حسب این اطلاعات محاسبه میکنه نسبت سوخت و هوا رو. این سنسور خرابی اون باعث میشه اطلاعات درستی به ECU ارسال نشه و ECU برای جبران نسبت استیکیومتری افزایش پاشش رو در دستور کار قرار میده و باعث افزایش مصرف میشه. و چهارمین سنسوری که باعث افزایش مصرف سوخت میشه در این بخش سنسور موقعیت دریچه گاز یا TPS Throttle Position Sensor. در صورت خرابی ECU ممکنه سوخت بیشتری تزریق میکنه چون فکر میکنه راننده پدال گاز رو بیش از حد فشار داده. راجع به سنسور دریچه گاز به صورت کامل من در ویدیوی شرح دادم، نحوه کار و وظایف اون، لینکشو بالا میذارم، اون رو هم در صورت نیاز ببینید. اما چهارمین بخشی که روی افزایش مصرف سوخت تاثیر میذاره سیستم هوارسانی هستش که در این سیستم اگر فیلتر هوا کثیف باشه یا گرفته باشه هوای ورودی کم میشه. ECU برای جبران این کار مخلوط رو غنی‌تر میکنه و مصرف بالا میره. سعی کنید فیلتر هوا رو در هنگام تعویض روغن حتما تعویض کنید. معمولا هر 5000 کیلومتر، اما بسته به شرایط محیطی که در اون زندگی میکنید. اگر هوای آلوده وجود داشته باشه، گرد و خاک وجود داشته باشه، به صورت زمانی باید بررسی کنید، بین 1 تا 2 ماه فیلتر هوا رو تعویض کنید. دومین دلیل در سیستم هوارسانی نشتی هوا بعد از سنسور مپ هستش. هوا بدون اندازه‌گیری در این شرایط وارد موتور میشه و ECU سوخت رو اشتباه محاسبه میکنه و باعث افزایش مصرف سوخت میشه. اما پنجمین بخش سیستم اگزوز هستش. ببینید کاتالیزور اگر گرفته یا نیمه گرفته باشه باعث افزایش فشار برگشتی میشه که در این حالت موتور سخت‌تر نفس میکشه اصطلاحاً و راننده گاز بیشتری رو میده. در نتیجه مصرف بالاتر میشه. ششمین بخش سیستم مکانیکی موتور هستش که سیستم مکانیکی موتور یعنی ایرادی در موتور در قسمت مکانیکی موتور باشه، مثلا کمپرس پایین که ناشی از سایش رینگ ها، سوپاپ ها یا واشر سیلندر باشه. این باعث میشه که احتراق ضعیف‌تر انجام میشه و بازده کاهش پیدا کنه. ECU سوخت بیشتری رو تزریق میکنه تا جبران کنه. و همچنین در بحث ایرادات مکانیکال روغن موتور نامناسب یا کهنه استحکاک داخلی موتور رو زیاد میکنه. موتور انرژی بیشتری برای چرخش نیاز داره و مصرف افزایش پیدا میکنه. اما سومین ایراد مکانیکال زمانبندی اشتباه سوپاپ‌ها یا تصمیم تایمی که به صورت درست تنظیم و ست نشده، تایم نشده. این باعث میشه هوای ورودی و خروجی درست زمانبندی نشه و در نتیجه احتراق ناکامل و
ناقص صورت بگیره، به همین خاطر مصرف افزایش پیدا میکنه. هفتمین بخش در بحث مصرف سوخت بحث سیستم انتقال قدرت و چرخ‌ها هستش. ببینید اولا که گیربکس های اتومات با تعویض دنده دیرهنگام یا لغزش مبدل گشتاور باعث افزایش مصرف میشه. در این حالت در دور بالاتر موتور کار میکنه و به همین دلیل مصرف زیادتر میشه. دومیش در گیربکس های دستی سیستم کلاج لغزان، کلاج وقتی لغزان باشه بخشی از انرژی موتور برای به حرکت در آوردن چرخ‌ها منتقل نمیشه و همین باعث سوخت بیشتری میشه. یعنی چی؟ یعنی اگه دیسک و صرفتون عمرش تموم بشه، در این شرایط شما مشاهده میکنید که شما خودرو رو گاز میدید، دور موتور بالا میره، ولی اون کارایی و اون حرکت و سرعت لازم رو ایجاد نمیکنه. این خودش باعث گاز هرس خوردن موتور میشه و در نهایت باعث افزایش مصرف سوخت میشه. سومین دلیلش لاستیک های کمباد یا سایز بزرگتر از استاندارد هستش. ببینید این باعث میشه مقاومت غلطشی افزایش پیدا کنه، یعنی استحکاک لاستیک با جاده بیشتر بشه و موتور باید سخت‌تر کار کنه تا خودرو حرکت کنه. این هم باعث افزایش مصرف سوخت میشه. در نهایت چهارمین دلیل در بحث سیستم انتقال قدرت تنظیم نبودن فرمون هستش. خیلی جالبه که بدونید تنظیم نبودن فرمون هم استحکاک حرکتی ایجاد میکنه و به همین دلیل مصرف سوخت بالا میره. هرچه استحکاک بیشتر بشه موتور باید انرژی بیشتری مصرف کنه تا خودرو حرکت کنه. اما بخش دیگه ای هم وجود داره که از ایرادات موتوری و خودرویی جدا هستش، اون هم دلایل رفتاری و نگهداری هستش. ببینید اگر رانندگی با گاز زیاد، یعنی شتاب ناگهانی یا ترمز ناگهانی صورت بدید، هر بار فشردن ناگهانی پدال گاز انژکتورها رو وادار میکنه سوخت بیشتری تصفیه کنه. دو، کارکرد زیاد درجا. اگر در حالت درجا زیاد از حد شما کارکرد داشته باشه موتور، مصرف سوخت بالا میره و در واقع میبینید حرکتی وجود نداره، ولی همین مصرف همین درجا کار کردن باعث افزایش مصرف سوخت میشه. سومین دلیلش استفاده زیاد از کولر هستش. کمپرسور کولر نیروی قابل توجهی از موتور میگیره و باعث افزایش در واقع مصرف تا 10% میشه. یعنی چی؟ وقتی شما کولر رو روشن میکنید، خودرو برای اینکه نیاز باشه انرژی و الکتریسیته و برق لازم کوئل رو سیستم کوئل رو فراهم کنه، باید دور موتور رو مقداری بالا ببره تا دینام بتونه شارژدهی بیشتری نسبت به باتری داشته باشه و نیازهای کولر برطرف بشه. این خودش باعث میشه مصرف سوخت بالا بره. و چهارمین دلیل رفتاری و نگهداری بار زیاد یا حمل بار روی سقف هستش. ببینید اولا وزن بیشتر باعث میشه که خودرو نیاز به انرژی بیشتری داشته باشه، یعنی اگر سرنشینان یا بار خودرو زیاد باشه باعث میشه که خودرو مصرف زیادی داشته باشه تا خودرو بتونه حرکت کنه، موتور مصرف زیادی داشته باشه از نظر سوخت و خودرو رو به حرکت در بیاره. دو، حمل بار روی سقف باعث میشه که برخورد اون با هوا و مقاومت هوا باعث میشه که خودرو گشتاور لازم رو برای حرکتی که راننده میخواد ایجاد نکنه و این باعث میشه که راننده گاز بیشتری بده و راندمان مصرفی بالا بره. پنجمین دلیل رفتاری رانندگی در ترافیک سنگین یا مسیرهای شهری کوتاه هستش. ببینید موتور در ترافیک سنگین یا مسیرهای شهری کوتاه فرصت رسیدن به دمای بینی رو نداره، یعنی مخلوط غنی‌تر باقی میمونه. یعنی زمانی که شما صبح زود استارت میزنید و یک مسافت 1 تا 2 کیلومتری میخواید طی کنید، در این مسیر چون شما در واقع توقف نداشتید قبل از حرکت برای گرم شدن موتور حالت غنی داره تا به دمای بهینه برسه. وقتی شما این کار رو صورت ندید، در این طول مسیر موتور در حالت غنی‌تر باقی میمونه و این مخلوط غنی‌تر باقی میمونه. و ششمین دلیل در بحث رفتاری و نگهداری از خودرو سوخت بیکیفیت هستش که شامل همه
در واقع رانندگان و خودروها میشه و در واقع یک عامل بیرونی هستش که اکتان پایین داره سوخت کشور، احتراق ناقص به وجود میاره، باعث ناک زدن میشه و کاهش بازده و افزایش مصرف رو در پی داره. و در نهایت هفتمین دلیل اون تعمیر و سرویس نکردن به موقع خودرو هستش. مثلا شمع‌ها، فیلترها یا روغن رو در زمان مقرر به صورت منظم تعویض یا سرویس نمی کنید و این باعث میشه که در واقع راندمان کلی موتور پایین بیاد و مصرف سوخت بالا بره. خب این هم از در واقع بخش‌ها و دلایل متعددی که باعث افزایش مصرف سوخت میشه. اما به صورت کلی اگه بخوایم یه جمع‌بندی داشته باشیم، مصرف سوخت تابعی از بازده حرارتی موتور و بازده مکانیکی انتقال قدرت هستش. یعنی هر عاملی که باعث بشه احتراق ناقص ایجاد بشه، هوای ورودی کم بشه، سوخت بیش از حد تزریق بشه، بیش از نیاز تزریق بشه و یا استحکاک و مقاومت افزایش پیدا کنه، به صورت مستقیم موجب افزایش مصرف سوخت میشه. بعد از اینکه مطمئن شدید مصرف سوخت بالا هستش، اولین کار بررسی دو تا سنسور هستش، سنسور مپ و سنسور اکسیژن. باید پارامترهای این دو تا سنسور رو بررسی کنیم. اگر دود سیاه از اگزوز خارج شد، یعنی مخلوط سوخت و هوا غنی هستش و هیدروکربن نسوخته، یعنی بنزین خام از اگزوز خارج میشه که با مشاهده این دود سیاه شما میدونید که قطعا مصرف سوخت بالا هستش. دو اینکه پاشش سوزن‌های انژکتور رو روی دستگاه انژکتورشور تست کنید و همینطور در دستگاه دیاد پارامتر زمان پاشش رو باید بررسی کنید و در محدوده 2.3 تا 2 میلی لیتر بر ثانیه باشه. ضمن اینکه روی دستگاه انژکتورشور از نظر توازن پاشش هر 4 تا سوزن یا 6 تا سوزن رو بررسی کنید و همچنین تست فشار یا نشی انژکتورها رو روی دستگاه انژکتورشور انجام میدید و اگر یکی از انژکتورها چکه کنه باعث افزایش مصرف و دود سیاه اگزوز میشه. پارامتر سنسور مپ هم یا فشار مانیفولد هم در دستگاه دیاد دقت کنید که باید فشار مپ یا مانیفولد در دستگاه دیاد بین اعداد 280 تا 380 در اکثر خودروها رو به ما نشون بده که البته این عدد در برخی خودروها متفاوت تره و باید طبق جدول استاندارد پارامترها در اون ECU بررسی بشه. زمانی که فشار مپ در دستگاه دیاد بالا باشه، یعنی نزدیک 380 یا بالاتر، نشون دهنده اینه که سنسور مپ میزان هوای ورودی بیشتری رو داره اندازه گیری میکنه که ECU به همین دلیل پاشش سوخت رو افزایش میده تا ترکیب سوخت و هوا رو در واقع در نسبت استوکیومتری استاندارد قرار بده. اگر در دور آرام فشار مانیفولد بالا باشه، قطعا در دورهای بالاتر این فشار بیشتر هستش و افزایش پاشش هم بیشتر میشه. دومین پارامتری که شما باید بررسی کنید پارامتر سنسور دمای آب هستش. سنسور دمای آب هم روی مصرف تاثیر داره و برای افزایش پاشش سوخت در حالت ساسات ECU از اطلاعات این سنسور استفاده میکنه و اگر این پارامتر اشتباه باشه و به درستی گرم بودن موتور رو نشون نده، ECU پاشش بیشتری خواهد داشت و مصرف بالاتر میره. همچنین پارامتر دمای هوای ورودی که روی برخی خودروها در سنسور تیمپ قرار داره و برخی هم به صورت مجزا مثل L90 یک سنسور یا مدل های موتور XC7 پایین تر یک سنسور به صورت جداگانه دمای هوای ورودی اندازه گیری میکنه. دمای هوای ورودی برای اصلاح میزان پاشش سوخت تاثیر داره. اگر دمای هوای ورودی کم باشه یا سرد باشه، ECU پاشش رو افزایش میده، پاشش سوخت رو افزایش میده. اگر دمای هوای ورودی بالا باشه یا گرم باشه، ECU برای جلوگیری از تغییرات نسبت استوکیومتری سوخت رو کم میکنه. پس باید دمای هوای ورودی رو با دمای واقعی هوا تطبیق بده. اما یکی دیگه از پارامترهای مهمی که شما باید بررسی کنید پارامتر سنسور اکسیژن هستش. مهمترین اطلاعات رو برای سوخت و میزان اون به ECU میده. در زمان مصرف بالا به صورت حقیقی و خروج دود سیاه، ولتاژ سنسور اکسیژن حدود
900 میلی ولت بین حدودای 900 میلی ولت نوسانده. این یعنی یا همون 9 دهم ولت نوسانده. این یعنی سوختی که وارد سیلندر میشه زیادتره. اما اگر همه پارامترها درست بود، سنسور مپ، سنسور دمای هوای ورودی، سنسور فشنگی آب یا سنسور دمای آب و فقط پارامتر سنسور اکسیژن این اطلاعات رو داد، باید پارامتر زمان پاشش رو هم بررسی کنیم. یعنی شما همه سنسورها رو پارامتر رو بررسی کردید، دیدید فقط سنسور اکسیژن هستش که داره پارامتر غنی بودن رو نشون میده. باید اینجکشن تایم یا زمان پاشش در واقع انژکتورها رو، پاشش سوخت رو بررسی کنید و باید این پارامتر پاشش سوخت، پارامتر زمان پاشش سوخت حدود 2 دهم تا 2.3 دهم میلی ثانیه باشه. اگر زمان پاشش کمتر بود ولی پارامتر سنسور اکسیژن حالت غنی یا محدوده 900 میلی ولت رو نشون میده، باید به قسمت در واقع ورود سوخت اضافی از قسمت‌های غیر از سوزن انژکتور رو بررسی کنیم. یعنی چی؟ شما دیدید زمان پاشش تو دستگاه یک پارامترش اوکیه، اما پارامتر سنسور اکسیژن در محدوده غنی هستش، یعنی از قسمتی غیر از سوزن انژکتور سوخت اضافی داره وارد میشه. پس باید بررسی کنید ببینید شیر برقی کنیستر، خود کنیستر سالم هست یا نه، بخارات بنزین به صورت یکسره وارد میشه. امکان این هست که شیر برقی خراب شده باشه و بخارات بنزین به صورت کامل وارد مانیفولد هوا بشه. البته من راجع به شیر برقی کنیستر و خود کنیستر به صورت کامل توضیح دادم، لینکش هم بالا میذارم، حتما اون رو هم ببینید. همچنین اگر پارامتر سنسور اکسیژن در محدوده 45 ولت باشه یا صفر باشه، یعنی سنسور اکسیژن خراب و دلیل مصرف بالای سوخت خرابی خود سنسور اکسیژن هست. خب رفقا، ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه، برای دوستانتون هم بفرستید. یک قسمت دیگه هم در ویدیوهای من اضافه شده، در زیر ویدیو مشاهده میکنید. قسمت هایپ یا افزایش هیجان اضافه شده به زیر ویدیوها. این قسمت رو هم کلیک کنید برای اینکه ما و این ویدیو بیشتر دیده بشیم. موفق و مؤید و پیروز باشید.